سلام و درود بر شما. با شما هستم با ادامه دوره طراحی پلن معاملاتی. توی این ویدیو قراره با اولین المانی که شما باید برای پلن معاملاتیتون یادداشت بکنید و مشخص بکنید صحبت بکنیم و اون چیزی نیست جز سرمایه اولیه. در ابتدای کار و بطن شروع باید ببینیم که این سرمایه‌ای که شما قراره باش ترید بکنید از کجا اومده، چه مقدار هستش و چجوری قرار تأمین بشه. این اولین نکته‌ای هستش که قرار هستش در پلن معاملاتی شما بنویسید و پلن معاملاتی بر اساس سرمایه ورودی قراره که طراحی بشه. خب اجازه بدید اسلایدی که آماده کردم رو براتون از رو بخونم. قبل از ورود سرمایه واقعی ابتدا باید حداقل 3 ماه در بازار با حساب دمو موفق عمل کنید. قبل از اینکه من اصلا در مورد با سرمایه ورودی صحبت بکنم، یه نوتیک اینجا براتون نوشتم، یک توصیه براتون نوشتم که بارها هم تکرار کردم. قرار نیستش که ما یک پلن رو بنویسیم و سریع بریم سرمایه وارد بکنیم و شروع بکنیم به کار کردن یا بریم سراغ گرفتن اکانت پراپ. حتما باید این رو در نظر بگیرید که پلنی که طراحی میکنید رو قراره در ابتدا ببرید زیر بار و 3 ماه 4 ماه 5 ماه به صورت دمو کار بکنید. من توی یه سری از اکانتام نزدیک به 2 سال دارم روی اکانت دمو تست میگیرم و هنوز زیر بار سرمایه واقعی نبردم. دقت بکنید به صحبت‌های من. قرار نیستش پلنی که 1 ماه جواب گرفتیم رو سریع ببریم زیر بار و شروع بکنیم به جذب سرمایه. میتونه براتون مسائلی پیش بیاره که نتونه جبران پذیر باشه و نتونه جبران بکنید این مسئله. پس در پرانتز در ابتدای کار باید بهتون بگم که هر پلنی طراحی شد در ابتدا یه تست 3 ماه 4 ماه بکنید، عملکردش رو نگاه بکنید. در آینده قراره که در خصوص با ریپورت گرفتن از پلن صحبت بکنیم که چجوری این کارو بکنیم. اگر مطلوب بود میایم در موردش فکرایی میکنیم. در ادامه نوشتم که بهتر از تمام تجربیات و آزمون‌ها را با حساب دمو انجام بدیم. خیلی منطقیه دیگه. ما پلن طراحی میکنیم و قرار نیست ورژن اولی که پلن طراحی میشه بهترین ورژن باشه و منطقاً هر چقدر که شما ادامه میدی و تکرار میکنی، هفته اول، هفته دوم، هفته سوم و الی آخر، هر هفته یک سری ایده هایی به ذهنت میرسه برای بهتر کردن پلن. من این کار رو بارها کردم و همینجور دارم ادامه میدم. یعنی هر هفته و با خودم جلسه میذارم و روند معاملاتی خودم رو ریپورت میگیرم و بررسی میکنم. پلن رو نگاه میکنم، یه سری ایده به ذهنم میرسه که اگر من این قضیه رو و این قسمت رو تغییر بدم شاید بتونه بابت بهتر شدن پلنم کمک بکنه و تمام این تغییرها و تمام این آپدیت ها در اکانت دمو اتفاق میفته. ما روی اکانت ریل هیچ تغییری روی پلن انجام نمیدیم و شما هفته به هفته این قضیه رو تکرار میکنید تا به یک رشدی و به یک روندی تبدیل بشه و شما بعد از 6 الی 7 ماه شاید به اون هدف نهایی که میخواید برسید. مقصود کلام من در اینجا هستش که قرار نیست با طرحریزی پلن بریم سریع سرمایه جذب بکنیم، وام بگیریم و بیایم شروع بکنیم به ترید کردن. در ادامه یادآوری کردم که کارت با اکانت دمو فرصت جبران و بهتر شدن و تمرین را به شما میدهد. تا حدی نتایج اکانت ریل با درصد خطای قابل قبولی با اکانت دمو یکیه. اینجا اشاره کردم به این که شما میتونید توی اکانت دمو و توی بازی زمانی که دارید پلنتون رو روی اکانت دمو تست میکنید، منظور من بازار فارکس و متا تریدر هست، البته که توی کریپتو هم دمو وجود داره، شما میتونید در ابتدا از پلن معاملاتتون بک تست بگیرید که در ادامه بهتون میگم چجوری بک تست بگیرید. وقتی بک تستتون رو گرفتید، فوروارد تستتون رو گرفتید، آنالیز رو کردید و مشخصات براتون درست بود، میتونید به سراغ ترید ریل و اکانت ریل
ولی در ابتدا پیشنهاد میکنم که باز هم برید به سمت اکانت های دمو، چون که بهتون فرصت جبران رو میده و بهش هم اشاره کردم که نتایجی که شما از اکانت دمو میگیرید اونقدری تفاوت نمیکنه با اکانت ریل. صرف فقط بحث سایکولوژیه و بحث روانتونه که شاید توی اکانت ریل بخواد براتون چالش ایجاد بکنه که برای اون هم یه سری تکنیک‌ها خدمتتون ارائه میدم. در بازار فارکس نتایجی که در حساب دمو میگیرید فقط المان بار روانی اکانت ریل را ندارد که الان در موردش صحبت کردم. بدون تمرین و آمادگی کار کردن با حساب ریل نتایج جبران ناپذیر را میتواند داشته باشد. طی سالهایی که گذشت و افتخار این رو داشتم که توی مجموعه مختلف کلاس‌های مختلفی رو داشته باشم و تدریس بکنم، مراجعین خیلی زیادی بهم اومدن و از من مشاوره گرفتن و اتفاقای خیلی زیادی رو دیدم و تا به همین الان هم داره تکرار میشه. من همیشه در کلاس هم میگم حق ترید ندارید تا وقتی که دورتون تموم بشه و به تجربه که میخواید برسید. و بارها دیدم که توی ویدیوها و توی کلاس من به یک تکنیکی اشاره کردم و فرد همون روز یا فردای اون روز رفته و یک سرمایه قابل قبولی رو ریسک کرده و خواسته از اون تکنیک کسب سود بکنه. اصلا این کار رو نکنید، صبر بکنید آموزشتون تموم بشه، صبر بکنید پلنتون رو طرح‌ریزی بکنید تا آخر این دوره رو ببینید و بعدش شروع بکنید. تازه بعدش هم باید از اکانت دمو شروع بکنید. یعنی عجله کردن رو بذارید کنار، چون میتونه به شما ضربه های جبران ناپذیری رو بزنه تا دلتون بخواد. دیدم که فرد اومده ماشینش رو فروخته، شروع کرده به ترید کردن و وقتی ازش میپرسی چند ماه تجربه ترید رو داری میگه 2 ماهه. من تو 2 ماه اول خیلی خوب داشتم کار میکردم و داشتم از $100 ماهی $200 مثلا کسب درآمد میکردم. به محض اینکه ماشینم رو فروختم آوردم تو بازار کال شدم. فرد میشناسم و داشتم که خونش رو فروخته، طلاهای خانومش رو فروخته، وام گرفته، پول عروسیش رو آورده توی بازار مالی و هزار تا مسئله‌ای که اتفاق افتاده. خواهشی که دارم از این کارهای غیر منطقی نکنید، نیاز نیست. الان قراره که توی این ویدیو اتفاقا در مورد با این موضوع صحبت بکنیم که تریدر نیازی نداره بره طلا بفروشه، تریدر نیازی نداره که بره ماشینشو بفروشه، تریدر نیازی نداره بره قرض بکنه تا بیاد و شروع بکنه به کار کردن. و اگر رفتید توی یک ویدیو یا سر یک کلاس یا دوره‌ای که شرکت کردید توی 5 قسمت اول یک تکنیکی یاد گرفتید، قرار نیست اون تکنیک در ابتدا به شما سود بده. بایستی چند ماه باش کار بکنید و بعدش شروع بکنید به ترید کردن. بهتر است که سرمایه اکانت به صورت پله‌ای اضافه شود. در صورت موفقیت در هر پله میتوان سرمایه را افزایش داد. اینجا به این اشاره کردم که شما میتونید بعد از اینکه تمرینتون رو انجام دادید، تستتون رو کردید، فوروارد تست، بک تست و پلنتون به یک جمع‌بندی رسید، با یک مبلغ حداقلی شروع بکنید و هر 3 ماه اگر دیدید موفقیت آمیزه درصدی رو به سرمایه‌تون زیاد بکنید. مثلا هر 4 ماه اگر وضعیت خوب بود 20% میتونید سرمایه بیارید و اضافه بکنید. تازه اون هم نیازی نیست. در نتیجه سرمایه ورودی در پلن شما باید بر اساس توانمندی شما مشخص شود. این موضوع خیلی موضوع مهمیه. هر فرد بر اساس توان خودش میتونه سرمایه وارد بازار مالی بکنه. اگر بیشتر از سرمایه خودتون سرمایه وارد بازار مالی بکنید، مطمئن باشید که توی اجرا جا میمونید، توی اجرا میمونید و قدرت این رو نخواهید داشت که پلن رو انجام بدید. من باز هم اینجا 1000 تا مثال میاد برام که بخوام براتون بزنم. من فردی رو میشناختم که از تمام اقوام خودش پول گرفته بود، از خاله، دایی، عمه، عمو. تریدر توانمندی هم بود و عرضم به حضورتون که ظرف 3 ماه تمام سرمایه از بین رفت و خب فشار روانی خیلی زیادی هم بهش اومد. پس میزان سرمایه توی پرفورمنس و عملکرد تریدر تأثیر میذاره و باز هم
من همکاران و دوستانی داشتم توی گذشته که تریدرهای خوبی بودن و طرف 4 سال 3 سال تریدر بود، ولی چون میزان سرمایه‌ای که قبول کرده بود بیشتر از توانش بود، باز هم منجر شده بود به این که نتونه توی اجرا استراتژیش رو به نحو احسن انجام بده و باز هم متاسفانه باعث شده بود که فرد زمین بخوره و متاسفانه رو بلند شدنش میتونه خیلی سخت باشه براش. نکته‌ای که در ویدیو قبلی هم گفتم، شاید نیاز نباشه اصلا ما بریم دنبال سرمایه واقعی و اینکه بخوایم پول وارد بازار بکنیم، مخصوصا توی بازار فارکس. و خیلی منطقیه اگر ما پلن موفقی رو طرح‌ریزی بکنیم و این پلن بتونه عملکرد و پرفورمنس خوبی رو به ما بده، شرکت‌های هج فاند میان سراغمون و ما میتونیم اکانت پراپ بگیریم. شما اگر با یک اکانت خیلی کوچیک هم $100 $200 سنتی، یعنی برید یه اکانت سنتی باز بکنید، $50 یا حتی اکانت دمو و یک استیتمنت موفق 6 ماهه داشته باشید با یک درادان قابل قبول و با یک پروفیت قابل قبول، بهتون سرمایه میدن با میزان ریسکی که بهتون میگن. یعنی میان باهاتون قرارداد میبندن تا دلتون بخواد. این کمپانی‌ها و این افراد زیادن که بعد از اینکه میاد شما یک استیتمنت خوب بهشون میدید، یعنی یک استیتمنت میسازید و بهشون ارائه میدید، با بررسی استیتمنت به این نتیجه میرسن که شما تریدر خوبی هستید، پلنتون خوبه و بهتون سرمایه میدن و بهتون میگن که تا 5% ضرر کردی هیچ مشکلی نداره. یعنی یک مبلغی رو هم برای شما سیف میذارن که دستتون باز باشه، اکانت اگر تا 5% ضرر هم رفت هیچ مشکلی نداره و شما با خیال راحت میتونید شروع بکنید به کار کردن و ادامه روند. پس وقتی ما نگاه میکنیم در ابتدا، یکی این که توی اولین المانی که قرار پلن رو طراحی بکنیم باید سرمایه ورودی مشخص شده باشه که این پول از کجا آمده، چقدره و اگر شما قراره 1 میلیارد تومان سرمایه بیارید توی بازار مالی، کل سرمایه زندگی شما چقدره؟ و فردی که کل سرمایه زندگیش 2 میلیارده نمیتونه 1 میلیارد سرمایه بیاره توی بازار مالی و ماکسیموم شما میتونید یه چیزی حدود 10% سرمایه زندگیتون رو ماکسیموم بیاره توی بازار مالی. تازه اون هم باز هم تکرار میکنم نیاز نیست، چون ما شرکت‌های پراپ رو داریم، ما افرادی رو داریم که سرمایه گذاری میکنن روی تریدرها و شما فقط کافیه با یک اکانت دمو استیتمنت 6 ماهه داشته باشید، سرمایه سرازیر میشه به سمت شما و حتی صرافی ها و بروکرها به افرادی که دارن خوب کار میکنن پیشنهاد کار میدن و شما یکی از پنجره هایی که جلوی روتون باز هست اکانت های کپی تریده. یعنی مهم نیست شما یک اکانت $100 باز میکنید، کپی تریدش میکنید، عملکرد و پرفورمنستون خوب باشه، افراد دیگه میان میبینن عملکرد شما رو و با سرمایه های بیشتر بهتون وصل میشن. وقتی شما ماهیانه دارید 4% سود میکنید، اونها هم بر اساس میزان سرمایه‌ای که کپی کردن و اکانتشون رو اتصال دادن به اکانت شما 4% سود رو میکنن و شما قسمتی از سودی که اونها میکنید رو به صورت اتوماتیک بروکر میریزه به حسابتون و این هم یکی از راههای درآمده. پس نیازی وجود نداره. من در مورد اکانت پراپ اینجا یک مطلبی رو آوردم که اجازه بدید بخونم براتون. امروز فرصت‌هایی برای تریدر توانا وجود دارد که حتی نیاز به حساب شخصی یا سرمایه اولیه هم ندارد. امروز شرکت‌های پراپ زیادی وجود دارند که شما می توانید از آنها سرمایه جذب کنید. این امر باعث کم شدن بار روانی معامله‌گر می شود. این مورد باعث می شود شما با آسودگی بهتری وارد معاملات بشوید. البته که برای گرفتن سرمایه نیاز هستش که 2 چالش و آزمون را پشت سر بگذارید که به شرح و عملکرد عکس مقابل می باشد. البته که موردهای دیگری هم وجود دارد که سرمایه کمی از شما درگیر می کند ولی سود مناسبی دارند، مثل ساختن حساب سوشال
که سود مناسبی میتواند برای شما داشته باشد. در صورتی که بخواهید سرمایه وارد بازار بوک کنید، حد اکثر 20% سرمایه را میتونید وارد بازار مالی کنید. اینجا باز توضیح دارم هم در مورد با اکانت سوشال و کپی ترید، هم در مورد با اینکه اگر بخواید سرمایه وارد بازار بوک کنید ماکسیمم چقدر نیاز هستش که وارد بکنید. یکی از بزرگترین پراپ هایی که میتونید باش کار بکنید پراپ FTMO هستش که متاسفانه با ایرانیا کار نمیکنه و خوبه که برید یک گشتی توش بزنید، ببینید که الان بهترین تریدر هایی که توی FTMO هستش دارن ماهیانه چقدر سود میگیرن، برداشتاشون رو میتونید ببینید و تمام ریز معاملاتشون هم بعضیاشون پابلیک کردن و میتونید ببینید و میتونه براتون تجربه خوبی باشه. شرکت ها و بانک های تامین سرمایه در دنیا وجود دارند که بعد از گرفتن آزمون های 2 ماهه یا 2 مرحله‌ای به معامله‌گرها سرمایه مورد نظر را میدهند. سایت FTMO یکی از فانت های قدیمی بازار است که میتواند برای یک تریدر جذاب باشد. البته که این سایت با ایرانیا کار نمیکنه. گفتنی است که سایت های پانزی به این فرم زیاد هستن که باعث از دست رفتن سرمایه و زمان شما می شود که بهتر از تحقیقات لازم را در این حوزه انجام بدید. بعد از گرفتن اکانت سرمایه گذار در بازه های مشخص سرمایه شما را می توانند رشد بدن. باز هم میگم بهتره که تحقیقاتی در مورد با شرکت هایی که میخواید ازشون پراپ بگیرید بکنید. من هم هستم در خدمتتون. اکانت و پروفایل تلگرام من همیشه در دسترس هستش. زیر همین پست توی دیسکریپشن شبکه مجازیم رو نوشتم، میتونید یه مشاوره بگیرید. همیشه در دسترس هستم، حتما پاسخ خودتون رو میدم اگر بخواید ببینید که به چه صورت میتونید بهترین عملکرد رو داشته باشید. توی این ویدیو در مورد با سرمایه اولیه صحبت کردیم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و استفاده کرده باشید. حتما لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. این کارتون باعث انگیزه میشه برای من که وقت بذارم برای رکورد ویدیو و اینکه بخوام این دوره رو تکمیل تر بکنم. روزتون بخیر باشه، پرسود و پربرکت باشید.